اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وقتا فوقتا در سلسله فیملی ایشوز مسائل که مطالب است و اونها رو همیشه پیش مونم رای حل هایش هم که است پیش مونم شما میتونید در یوتیوب اسمه درباره سوشال ایشو که ببخشید فیملی ایشو که ما مطالب بیان کردم اونها رو شما فالو کنین. واقعا جنگ و جدل در من زناشویی ها که است زیاد شده اندرستندینگ نیست و فکترش هم بسیار زیاد است. قبل از ازدواج که کرایتریا و پرینسپلز ازدواج است و زوریا رعایت نمونن و امیتر بعد از ازدواج که چی شرایط است و کرایتریا است او رعایت نمونن. اصول ها را خبر نداره زندگی که چطور پیش بره. بعض اوقات میگن که برای تربیت اولاد جنگ و جدل صورت میگیره. بچه بابا میخواد که بچه به طرز خود چی زندگی کدو یاد بگیره، عادت های شرک است یاد بگیره. زن که است او میگه که ما یک دیگه طریقه باید بچه خور تربیت کنم. لذا اردویش هم البته از اول بکش یک شی است اکسپرت بود یا چه خاصه مطالعه میکرد یا رفتن ریسرچ میکردن شرایط تربیت اولاد خبر بودن که پر پروا نبود. لیکن اردویش خبرم نیه امو از در طول زمان که سینه به سینه از یکو چیز شنیده، از یکو سیریز دراما بوده یا یکو کتاب را گو جای اتفاقی طور پر خونده علمور میخواید من خانی اپلای کنه بدون از اینکه سلسله وار چون مطالب تربیت اولاد خود یک سلسله وار مطالب داره دیگه. خب اینها را بغیر از اینکه اینها را درش توجه بیده بس ما تربیت اولاد را کسته زمیش در خود میگیره چی مادر بگر چی بچه بگر. از اول به متوق منی یک فکتر شی اینترفیرزی والدین است چی کوابی دختر بگر چی کوابی بچه بگر چی خواری برار بگر یا خواری دختر بگر. اینها زیاد اینترفیر منن دمنی مداخلت منن زندگی زن شوهر که اینا تازه زندگی شروع کردن و بعضی بعضی بچه هم از گیرش افراط تفریط میشه اگر خصوص مادر بری زنچی ظلم مونه یا نیش زبان میزنه یا شیر بدگبا میزنه این میگه مادر ما دیگه ما هیچ کس نمیتونم. از اول با اگر مثلا که طور پر زن چی بری مادر چی ظلم کنه یعنی بری خصوص مادر خو ظلم کنه یعنی یک قسم زن زور باشه بری شوی خو میگنی مادر شیر اهمیت نمیده و از اول با باز میگنی بچه چون که طاقت و قدرت چی نداره و شرایط را متوجه نبوده شرایط زندگی خوره و اهمیت و مقامی مادر خرم توجه نمیده. از وقت میگن جنگ و جدل صورت میگیره یا مادر خودخانه برمونه یا از دیگه جنگ ها صورت میگیره. لذا ما درباره فیملی ایشوز مطالب آهسته آهسته در خدمت شما بیان کردم. گفتم که از خاطر از این مطالب را شروع کردم که جنگ و جدل در من سوسایتی از من معاشره از من در من خانه ها زیاد شده، طلاق که است زیاد شده. یک ویدیو جور کردم درباره جنسی روابط زن و شوهر اورم شما تو میتونین. لذا اورال در من سوسایتی از من چندانی صورت حال مطلوب نیست از لحاظ خانه ها و امو که قرآن گفته و جعل بینکم مودة و رحمه ما بین زن و شوهر محبت و مودت نیست. کمپرومایز زندگی مونن و سمجوتا طور پر بس ٹھیک ہے دیگه اولاد شده علی از خاطر اولاد ما باید زندگی خو کسته تیر کده برم. اگر مو شرایط را قبل از ازدواج بعد از ازدواج اونها را مطرفش توجه کنی بسیاری از مسائل های از مو حل میشه. شما حتما ویدیوز از مو را فالو کنین. ما درباره فیملی ایشوز مختلف مطالبی که ریسرچ کرده و خوانده اونها را در خدمت شما میرساندم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.